خدیجه امیر باز خب هم برم اونه راسته بیام هم اصلا اونو برم روستا خود یک کمک کنه فراسد بجونو شده یه پاست بگنام فراسد بالا یاد خیلی گود میزنه خطیش نوستیش خدیجه یه خیلی موضوع جان بخواهش بگذار راه بذاریم اون ساده این نیسته درست موضوع بهتون من جنام از چه قراره اون مسئول بنزیستی خوش نیست خوش نیست خدیجه میخوام برم توی فراسد من چی این موضوع میخوام من جنام چقدر کنید تو دوباره فراسد نکنید دوباره برای چی که میخوام اصلا چیزی هم نگفتم نه کنی اصلا چیزی نکنی فراسد خدیجه اگه همین بود کاملا ولی این موضوع فاطمه فراسد نده بینم و اصلا هر چی باقی میخوام فراسد ببینم میخوام فقط برم نستی چی همه بود دیگه از یک نظام مقایم کرده چیزی رو مخفی کرده اشتاسنش دیگم دویمه خدیجه دیگه چه هستن میخوام نه اصلا موضوع ساده ما اگه این خیلی زندگی دوباره خراب بود خدیجه خیلی دوباره با هم بریزه اصلا چه هم بریزم خیلی خواب خیلیتون برم میخوام برم اصلا جریان چنه اصلا شاید حرفی درو بود شاید همش جریان بود خدیجه بس نیست چی بنا به میانه بس یه نچی که به غیر فراسد دوباره زندگی خراب چهار تا ده هم میکنه گوشه اصلا همه چی نمیاد خدیجه چند ماهده خیلی دوی من سیام میخوام هم چی که میخوام نه ایسی چه بگاه ایسی چه خواب داشت هم خدیجه اون ده هر چی بود بگرده من حق داره خب مثل دویی میخوام برم نمسی چه فقط یه سال بیشترش نارم وقتی مسئولی به زیستی اومده خب بهتر دونه بیشتر سرشیو بود تعمیر تست دی ان ای دی هر چیز خود مشخصی بینی خابره فراسد میخوام بگم و زور خوش بشنفم حقیقت چی حقیقت فراسد چی میخوام بگم چه نگده فراسد هیچ وقت حقیقت البته نیست کو برگردم اگه تا خودم شد برگردم تا باشه برای خود برگرده با میگم حقیقت فراسد وقت نگو تو چه خیلی فراسد بشناسی فراسد یه زادوگریه وقتی فراسد خواست برای اسناد بسوزنه و چه دلیلی الان فکر وقتی خب سیچه آقا اگه سوال من میگه سیچه خواست مدارک نابود کنه سیچه خواست اگه بخواسته وقتی بگفتن یه رفت مدارک چله خراب کنه یه ناپدید کنه چقدر ساده ای بنا اصلا شاید یه دوباره یه راهی دی چه فراسد دوباره سینا به چشوری ته خوش از کل معلوم وقتی تو معمول به سیکت مسئول به الان ما چی کنم خدیجه باشه من الان ما چی کنم ما باید چی کنم بگو من چی کنم نمیخوام به فراسد بگم درسته و هم بخیه درسته واقعا سخته ولی نباید اینطوری کنی بنا اتفاق خاصی نیفتاد خانواده خوب نباشی همین الانش هم تو بدون خانواده ایم ما قبلا خانواده داشتیم الان خانواده داشتیم دیگه رخت ناراحت نیست که مسئله سیته زندگی خونه هر روز تلختری که نیسته درست سختی گذشته داشتی ولی آینده تبینی اکنون تبینی خانواده نداری
چی نبی فراست حداقل دویت حکم دویت داشت اهلا نبیه اگر یعنی اون محکم نبیرم دونستی سهام فراست بلای وسطی بردن بعدشم الان خمو ایره خیلی هم آرامش داریم زندگی ما خیلی خوبه ولی یا پاتا کار میکنی هیچ اشکالی هم نداره بریم برام الان تو چه فهمیدی ما پرورشگاه بی یا نبیدی خب الان خمو ایره زندگی رو نکنی فرقی میکنه تو واقعا همین الانش هم اگه به خانواده هم باشه الان من خانواده نباشه فقط باید در مورد گذشتت بدونی یا خورده ای همین معمول به اسمش اومد حتما همراهیش کنی خواهده بدن خیلی اشکلی یعنی فرصتون دیگه بودم اصلا چی فامیلیه چیه خانواده چی بودن الان همه تا بودن اصلا تو زن نباید به فراست خانوادهش بیاد چی کنی باید در مورد اون خانواده هنه اصلا از کور اومه چطوری؟ اون نبیره شو؟ ها هاتش اکنون؟
هم خوب یاد Scheiße.
بودم. خیلی شدیدم بودم. سر سر تو خالی بیرون. بیا. آها نه اینو این خرید دادم.
آزون مسئله دیگه باید حرف بزن. خانم خواست وارد بیه ما باید کنم یه خانم آقا من بهتون میگم این باید آقا. چند من خواستم فقط خوبیه میخوابی آقا هست باید حقیقت زندگیتون بدونی حالا بده از این دیگه هم هست. خانم مسئله دیگه باید حرف بزنم باید حتما شاید بدونم نسبت به یه عکسه عکس بچه‌ی شوهرتون اصلا نمیدونم چجوری بگم اینجا واکنشش حالا شوهرتون دیروز اصلا چطوریه رفتارش چطوره خیلی حالش بد بود اصلا نمیتونست جلو بیاد با این موضوع اصلا خواست بره پیش فراسته هم میگه اینا همش نقشه هستن نمیدونم که من نذاشتم بره پیش فراسته همش فکر میکنه اینا همش نقشه فراسته نه اصلا اینطور نیست به شما فکر میکنی اصلا چیزی حقیقت داره من الان فقط واسه تو خوبی کردم اومدم اینجا بگم تو با حتما خانم چون خوبی هیچ خوبی در کار نیست شما الان به آرامش ما رو هم زدید آقا شما باید حتما از این حقیقت شما پیمان برای شما درک میشم حالتون خیلی بده ولی اصلا نیاز نیست ما چه نیستیم امروز چه فردا باید شما این حقیقت رو میدونست موضوع دیگه موضوع دیگه هست سب کنید بهتون میگم شاید بنام بیام رایزونه گیتی بنام خدیجه خانم بی زحمت نمیخوام برسیم برنی رو بنام یه لحظه خدیجه من نیخوام بیشتر از یه آرامش رو به هم بخره خودتو بیام من یه موضوع دیگه حسه من اصلا تونه هیچ موضوع خدیجه نیخوام دیگه هیچی بفهمم هیچ موضوع نیخوام بفهمم چیزی نیخوای بفهمی بیشتر از یه حال من خراب نکن خب باش زنده من فراست خراب که نیخوام در مورد فراست یا بشتم آقا این ربط به فراست خانواده که یه هم درسته این به خود شما ربط داره ربط به فراست نداره خانم. اصلا فکرتون درگیر فراست نباشه خانواده که من دارم فراست موضوع این که فراست در به تربیتشون من بشه اینا مشکلی داشته باشه اینجوری فکر نکنید نه اصلا نیاز نیست لطفاً
باشه خانم من نمی‌فهمم خب الان چه کمکی می‌کردی راستی خانواده بیشتر من بیشتر از حال به بدو بیشتر موضوع به هم رفتیم است خانواده اصلی من تهران خریده گذشته بود سیم مثلا سیم مهم نیست هر اتفاقی هست که سیم مهم نیست خانم چه موضوعی دیگه خانم لطفاً خواهش می‌کنم بیشتر از این من اذیت نکن خدیجه آقا من میگم خدیجه شما خودتون ناراحت نکنید فقط به من بگید عکس خانم میگه عکس به بچه من عکس شما سیخ آره درست کی بغیر عکس اینم برادر خانم بابا بیشتر از دروغ سیما تحویل ندین خب هیچ برادری نارو آقا من که ما مریض هیچ میشم این همه بیشتر راه از بیام به دروغ شما تحویل دروغ ما بگم. نده خدیجه با خانم شوفره به مرد نیایده آقا هر شما دقیقه بشینید، یه عکس من چیزی موضوع نشون میده. بهتون بگم اینجوری. خانم ما هیچ برادری نارو خب بنا یه آقا شما نمیدونی ولی من که میدونم 2 ماه رو پرونده شما شما دارم بیت کار اتفاقی می‌کنم. بس یه عکسش رو داده به ما یه عکس نام کو برده ببین یه عکس من الان بهتون میگم 2 ماه رو پرونده دارم این شوهرتون خب. شوهرتون علاوه بر خودش یه برادر دیگه هم داره خانم کو برادرم کو برش ما الان برادرم کوره نه خب بیارش برادرم الان نه یه جای دیگه ما الان دنبال خانم دیگه بیشتر از این دروغ تحویل من ندی یه چیزی خب این عکس که از 10 خدیجه. سالگی به نام 10 سالگی پیش فراست بوده خب اینو از خانواده اونا پیدا آوردم این عکس رو این از این کنار هم گذاشتیم بله ببین آقا من کنم هم خط بیا اینجا بشین تا بهتون بگم اصلا سرنوشتتون چجوری باید حتما ببرید خدیجه این خانم رو شکاف بره دیگه باش بره دیگه نواسیم آره بیشتر از این خانم چه برادری سگه خانم از طرف هر کسی که اومدیه ایگانده بیشتر از یه من اذیت نکن زنده من خراب نکن اصلا من دارم بهتون میگم من که مریض نیستم این همه راه بیام اینجا به شما دروغ بگم بیا شما دیگه باید بپذیرید این خانواده‌تونه این حتما برادرتون شاید برادرتون الان اونجا از شما خانم. زندگی خانم چه برادری برادر خانم میگم خانواده من فقط در کنار خدیجه این خامش که بودن این دروغ تحویل من ندین این خام دهیسی میشه از این من آقا خسته من کنیم فقط میخوام شما خانواده‌تون پیدا کنید ببینید کی پدرتونه شرایط زندگی برادرتون از شما بدتر باشه باید حتما پیدا کنید
کردی شاید برادرت بهتر یا در دل چند خانوادت خیلی بهتر بود. دارم کوه خرید کوه بجوره باشه انشالله پیدا میشید ما هم پیگی پیداش کنیم تحویل داره به چه شخصی تو خانواده یه کور زندگی که نت من چه نبا بدونی اما اون موقع نوشتیم ولی الان دیگه خبر نداریم من به نظر پیدایی بود انشالله پیدا می‌کنیم خیلی زنده چه سال همه چی خبر داره بعدش تو و خانواده این خانواده بهتون یعنی خانواده واقعیش اصلا خبری نداریم من اصلا خبری اتفاقی ندارم. بچگی ممکنن داشته خبرش با بعد دست به دست حراست کشش مردم من فقط از این خبر دارم که این دوتا برادرم از پرورشی هم اون گفتم هر چیزی تو حقیقت رو بهتون میگم شاید خیلی مهمه برادرش بهتون زودتر برادرش این همه راه ببین آقا به نام من هم واقعا از شنیدن این خبر شوکه شدم، اما یک خوبی هم برای شما داره که شما میتونید برادر داشته باشید. میدونم خبر خوبیه چیکار کنم چجوری پیداش کنم دستم کجا برکنم بنابراین بیا بنام تو با این موضوع کنار بیاد من خودم درکشون میکنم ولی دیگه چاره نبود حتما با حقیقت میدونست من بیشتر به فکر اون برادرش هم میگم شاید کار منم میشه که باید برگردم هوا داره بارونی میشه ببخشید دور خودم هر روز میایم خواهش میکنم ببخشید بنام هم اگه یه بد اخلاقی داره نه درکش میکنم خودم هم ماشینم درکش ما دیگه هم تو شده که باید دیگه حقیقت رو بپذیری که برادر داره شما هم بهش بگید من حسن برادرش رو پیدا کنه شاید زندگیش هم بخش داره خدا خواهش میکنم خداحافظ سلامت خوش اومدید بفرمایید بنام
براتون بذارید من یه کپی دیگه داشتم. فقط تو رو خدا اگه اطلاعی از خانواده‌اش داری حتما بده. عکس رو گذاشتم همینجا. خانم اونم واقعا تشکر کنم و دست بدیم ناراحت هر کدومتون راضی اگه برید. یه تامی که رو رسیم واقعا نه خواهش می‌کنم. الان ما با از کدومتون؟ خدا نامسته ما خودمون که درگیر پرونده داریم کار می‌کنیم. کارمون انجام باشه حتما. شما خودتون این کارهای انجام بدید شاید بله من نکنه. مادرم سلام. خدا نگهدار. ببخشید بزرگ شد. باور نکنم الان شاید یه اتفاق خیلی خوبی بود آخه زندگی تا الان یه برادر داری شاید قبلا آرزو می‌کردی برادر خواهری داشته بود اما واقعا خوب همینطوری بیرون خیلی خوبه بی الان اینطوری نه تا قبلی نه خانواده خوبی نداشتی